هی واسا گایز حالتون چطوره؟ محسوسین هستم. امروز اومدم با یه ویدیو دیگه از بازی فورتنایت با یه چالش. بریم چالش خود بازی بهتون میگم با حسین دانیال و بریم که داشته باشیم. لیتس گو. سلام علیکم. حسین هم نمیتونه حرف بزنه. خب بریم که لند کنیم و چالش اینه که نباید حرف بزنیم. خب کجا بریم بالاخره؟ اینجا بیا. دو تا پیچ شانس بهم رو کرده. اگه نمیرم تونه شانس بهم رو کنه. وای مردم. منو مرده بدونید. خاک تو سرم کنم. وای مردی بدبخت. مردی. مثبتم که دوباره مثل چی در تکون میخوره. یه سری چک اسپلشم جدید اومده تو بازی که این چیه؟ فکرم ووت بنداز ایوه. یس. ببینیم تو این یک گانایی هست واسه اینجا. ببینیم میده. اوکی 26 تا. ایوه گاناشونو داد. اینم مورده که چجوری انگانا. اوکی دمیج میده اصلا که. او پشمام اینا چی؟ این چیه؟ مینیگانه رو میده اینو بزنی؟ بده من. مهی شد اومدیم بیرون. تیر اینو بده. تیر این تیر شاتگان. نگاه کن بهش چی داده. حسین اصلا نگاه بهشون چی میده و به من چی میده. اوه لیجندری این گانر هم داده. همشی بیا دانیال بیا این متکت رو بزن. اوکی فکرم میگی دارم. چیه؟ فلوتا. آها داغ کردیم. گان داغ میکنه. به من تیر شاتگان بده. تیر شاتگان نه. تیر شاتگان. مینیگان هم داغ میکن. البته مینیگان داغ میکن آتیش. صده باحالی هم داره. اینقدر نظر نشون اینا رو. آخر انقدر کل میریزی تا بزنم. بابا تیر سمجی بود عجب نفهمه. خود از این زیر بدم. کجاست؟ بمیر. آها تیر اومد دستم. تیر تو کلتون. چی شد؟
بابا این لگه دوره من دارم میزنمش و اینا دارن هیل میکنن. هیچ وقت به موقع نمیان این دوتا. نگاه کن بزن چپ تو. خب این بود از چالش امروز، چالش حرف نزدن تو فورتنایت و وین گرفتن که وین نشد متاسفانه. اگه دوست داشتید لایک یادتون نره سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید، ویدیو جدید گذاشتم آخرش دید حتما نظرتون رو توی کامنت بنویسید و تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.